بابا فالوده نمیخوای؟ بابا فالوده نمیخوای؟ بگه جو برای کامل گرفتم بعدش که باشه چند تا حالی سجاد سفارش بله خیلی سرمی ها و مدیده دیدم من از خوش شدن بریم از خیابان شابی کامل کسی تنها کاره کثیفی دستشو محکم میگیرم علی باش بردیم
شیرینش. چی میخواد بخوری؟ میزنه پشت دست. قابل نداره یکی اضافه یه لحظه بیا یه لحظه 4 سال چه حال من نمیخوام زارت مکزیکی. خوب نمیخوای مامان Hadi sorsan.
همینجا اوکی. این آره یه بار گرفته 900,000 تومان هم یه بار برای یه روز. اگر استعداد رو داشته باشی او اسم چیزی دنبالی اون میگه آقا یه پولی بده که ببرم معرفی کنم. یعنی عکس هم میگیریم Vale.